سلام بینندگان عزیز، چون معمول در همین ساعت برنامه اخباری آزادی است تقدیم شما. امروز 2 اکتبر موضوعهای زیرین را به بررسی خواهیم گرفت. اعتراض از نوچوری در مسکو. یک کرانچی توجیک تهدید نموده است که اگر معاشش را پرداخت نکنند خود را به زمین میپرتاید. دادگاه عالی محکمه پرویز اودینیفی متهم در مرگ پسرش را شروع کرده است، ولی دهه مهرگان همانا در حال دهشت قرار دارد. بعد همین ترسیده نشدن اکی کوچه ده که بسیار کس این مقصد زنکو بسیار کس کسل شدن بعد همین کار. و جلوگیری بهتر از معالجه سرطان. قرار است صدها هزار دختران نورز در تاجیکستان با واکسینه گردسیل ایم کرده شوند. آینده خشون دستود می شود. خیلی این ویروس های باید همین نیست شود همین استوسته. اما شروع میکنیم از اون که در شهر پتراپاولوفسکی منطقه کامچاتکای روسیه تحقیق پرونده جنویی یک ساکن 34 ساله محلی به انجام رسید. او به ثبت تقلبی 113 مهاجر در منزل زیستش در دوام 4 ماه اخیر متهم می شود. طبق قانون‌های جنایی روسیه این عمل تا 5 سال محرومیت از آزادی را مد نظر دارد. به قول مفتشان هر شهروند خارجی برای چنین ثبت در محل زیست به این شخص از 2 تا 10,000 روبل روسی پرداخت کرده است. و خبر دیگر این است که دیروز مقامداران روسیه درباره اعتراض یک مهاجر کره تاجیکستانی گزارش دادند که بالای کران ساختمانی برآمده تهدید نمود که اگر معاش 3 ماهش را ندهند خود را به زمین میپرتاید. موضوع را همکارمان خیرامان بقازاده پیگیری کرده است. کرانچی بالای بومی کران برآمده تهدید دارد که اگر معاشش را ندهند خود را به زمین حواله می کند. 3 ماه شد معاش نگرفته است. این نوار را مهاجران مشغول در یکی از ساختمان‌های منطقه مارینه مسکو نشر نموده تاکید کردند که این مهاجر تاجیک به نشان اعتراض و با طلب پرداخت شدن معاشش به بالای کرانی باربردار برآمده تهدید کرده است که خود را به زمین میپرتاید. حادثه روز 1 اکتبر در یک ساختمان در کوچه ایلاوایسکای مسکو رخ داد. روزنامه مسکووسکی کامسомолец نوشت که مهاجر کرانچی شرکت توپ کران با نام قربانوف بوده معاش قرضی که کارفرما باید برایش پرداخت میکرد به 480,000 روبل برابر بوده است. روز گذشته برای چند ساعت محل حادثه را کارمندان پلیس، کمیته تفتیشاتی و حالتهای فوق‌العاده محاصره کردند. یک مهاجر دیگر بالای کران برآمده بعد گفتشنید طولانی و با وعده دادن معاش قربانوف را به فرآمدن از کران وادار نموده است. سپس کارمندان پلیس قربانوف را با خود بردند و تفتیشات بر اساس 3 ماده کودکس جنایی، نقض طلبات بخطری مهنت، نپرداختن معاش و رسانیدن به خودکشی ادامه دارد. در همین حال مهاجران تاجیکی که در شرکت توپ کران کار میکنند میگویند 3 ماه باز معاش نگرفتند. به گفته آنها در شرکت مذکور بیش از 150 زاده تاجیکستان و ازبکستان فعالیت میکند و دست به اعتراض زدن مهاجر تاجیک هم از ناچاری بود. رو می‌آوریم به موضوع از تاجیکستان. دادگاه عالی تاجیکستان به بررسی پرونده مرگ نورز از دست پدرش شروع کرده است. خسرو اودینیف آخر ماه ایول امسال بعد عذاب و عقوبت از سوی پدرش جان باخت و این حادثه واکنش‌های زیادی را در تاجیکستان به میان آورد. پرویز اودینیف پدر خسرو حالا در کرسی عیبداری است و به او تا 15 سال زندان تهدید می‌کند. مولا رجب یوسفی و امیر ایسویف در همین باره گزارش دارند. دادگاه عالی تاجیکستان بعد زیاد از 2 ماه حادثه پرونده پرویز اودینیف را بررسی می‌کند. مردی که به شکنجه و به مرگ رساندن پسرش گمانبر است. دفتر مطبوعاتی دادگاه عالی به رادیوی آزادی تصدیق کرد که مرافعه پرویز اودینیف آخر ماه سپتامبر آغاز شده تا حال حکم صادر نشده است. در دادگاه عالی موضوع را از این بیشتر شرح ندادند. دهه مهرگان یک از دوردست‌ترین منطقه‌های شهر ترسونزاده است. پرویز اودینیف 18 سال اخیر با خانواده‌اش در اینجا زندگی می‌کردند. به گفته مقامات روز 26 ایول امسال پرویز اودینیف پسرش خسروی 15 ساله را به زمین‌های دهه همسایه برده شکنجه کرده است. خسرو چند ساعت بعد در خانه‌شان وفات کرد. با مرگ خسرو چراغ این خانه هم خاموش شد. 2 ماه است که در این خانه سکوت حکم فرماست.
خوشه های انگور پختند و کسی نیست که آنها را جمع آوری کند. اینجا منزل پرویز آدینایف همان مردی است که بعد شکنجه او پسرش به هلاکت رسید و جامعه تاجیکستان را این حادثه تکان داد. به گفته همسایه ها بعد آن حادثه همسر پرویز آدینایف همراه با 3 کودکش به زادگاه خود ناحیه تیمورملک ولایت ختلان رفتند و آنجا زندگی دارند. اینجا دهه مهرگان شهر ترسونزاده است که در نزدیکی مرز ازبکستان جایگیر شده است. ما اومدن ماشین بار کرد دیدم دهمیجه بودم. دوست مراد یوسفوف شاهد آن روز شما است. او با چند همسایه دیگر جسد خسرو را از خانه برآوردند. این ساکن دهه مهرگان میگوید که در روی نورز آثار زخم نمودار بود. روش میگویم تا زدگی تا ورم کردگی چشمش تا سب سیاه. این مرده همون بچه در انبارخانه بود. بچه‌شم دیدگی من ای خونه مو بار کردگی من روش نمیدونم که انبارخانه دا محکم کردگی. چیکو همتری گپ چپ شید بسیار شید. با گذشت بیش از 2 ماه وحشت آن حادثه تا حال از یاد ساکنان دهه نرفته است. همانا این موضوع سری زبان هاست و کوچه ها خالی اند. اگه این مقصد این کودکان میترسن از دلنوری من بیرون برمادن دا میترسن دا مقصد. بعد همین کارشی همین یاد میگویی که خبره یاد شد بیو میترسن مقصد به امره میره. همین قواقع شده. ایو پیش خیلی کار نبود. برای چی میترسن؟ اگه این مقصد این کارشید کو برای این بعد همین ترسیدن شدن. اگه این کوچه ده که بسیار کس اینا مقصد زنکو بسیار کس کسال شدن بعد همین کار. این بچه همین کوچه ده مقصد فوتبال بازی میکنه اینجا ده میگشت نه. چی بگم گویا پسر موری بود نه. بچه همسایه بچه خوب بود. تلاش های ما برای صحبت با اهل خانواده پرویز آدینایف بی نتیجه بود. به گفته همسایه ها اول ماه اوگوست مقامات یک دفعه آدینایف را به منزلش آوردند و از اون نشانداد گرفتند. بعضی شاهدان میگویند که آدینایف لباس های فرزندش را به آغوش گرفته فریاد میزد. همسایه ها تا حال حیرانند که پرویز آدینایف چگونه به این کار دست زد. آدینایف رئیس محله مهرگان بوده است و معرکه های مردم را میگذرانده است. خوب بود. مقصد این همین معرکه بود یا چی بود؟ دهمیجه بود. اگه اصلا شد نمیدونم. در نظر است که روزهای نزدیک دادگاه عالی حکم پرویز آدینایف را برآورد. از روی اتهام اعلان شده به او از 12 تا 15 سال زندان تهدید میکند. این حادثه بار دیگر موضوع بدرفتاری والدین به فرزندان را در تاجیکستان داغ کرد. تنها در سال روان حداقل 3 حادثه دیگر است که پدر و مادران فرزندان خود را به آب پرتافتند و یا با کار زخمدار کردند. وکالتدار عاید به حقوق کودک در پی این حادثه ها گفت ضرور است که برای حفظ کودکان چاره‌های بیشتر اندیشیده شود. طبق اطلاع رسمی امسال خشونت ضد نورسان 30% زیاد شده است. مولا رجب یوسفی، امیر سایف، آزادی، دوشنبه. برنامه را ادامه می‌دیم. وزارت مدافع تاجیکستان گفت در 2 روز اول ماه اکتبر نقشه دعوت به ارتش 55% را تشکیل داد. خبرگزاری خاور از قبل مرکزی مطبوعات وزارت نوشت در ولایت مختار کوهستانی بدخشان نقشه 101% اجرا شده. اینچنین در منطقه رشت، نویه‌های وخش، فرخور، دنغره و بلجوان ولایت ختلان، شهر نورک، جماعت‌های دهاتی واروخ و چورکوی شهر اسفره و دیگر شهر و نویه‌ها نیز دعوت پورا به انجام رسیده است. چند ساعت پیش از این خبر همین منبع گفت در منطقه ختلان تاجیکستان 11 نویه نقشه دعوت به خدمت در ارتش را در 1 روز اول ماه اکتبر پورا اجرا کردند. در اطلاع رسمی درباره جلب مجبوری جوانان به خدمت چیزی گفته نمی شود، ولی دوام 1 ماه اخیر چندین حادثه بزرگ و مجبوری به خدمت بردن جوانان در شبکه‌ها راه یافت. مسئولین مکتب‌های میانه تاجیکستان این شب روز والدان را به گرفتن واکسن برای دخترانشان دعوت دارند. سر از 1 اکتبر در کشور معرکه امگذرانی یا واکسن زنی دختران تا 14 ساله شروع شد. این واکسن ضد ویروس پاپیلوم است و به گفته مقامات خطر گرفتار شوی دختران را به چند نوع سرطان بدصفت کم می‌کند.
این معرکه در تاجیکستان چگونه میگذرد و تا کجا والدان برای ام کردن دخترانشان با واکسینه نو آماده هستند؟ گزارش زرانگیز نوروزشو و امیر ایسایف را با هم میبینیم. صبح این دختران در مکتب رقم 19 دوشنبه با گرفتن ام یا واکسن آغاز شد. دخترانی از 10 تا 14 ساله تاجیک باری اول برای پیشگیری از ویروس پاپیلوما و سرطان گردنه بچه‌دان ام کرده می شوند. زرینا لطیفه و کارمند مرکز طبی اویلوی باید با همکارانش تا آخر ماه در این مؤسسه حدود 600 خواننده را ام کنند. اسوات من 8 سرکردگی اومدگی ما کودکان را ام کردیم. زیاده از 50 نفر کودک ام گذراندیم تا من اسوات 10-11 همشون ساق سلامت گذراندن. یگان کمبودی نیست، یگان شکایت نیست، فقط همشون نقص گذراندستن. هر یک همشیره شفقت می تواند در یک روز تا 80 کودک را ام گذراند. در نوبت زرینا امروز فقط یک دختر واکسن نگرفت. اومد یک تا ردیتلش کودکچه همه دو آنتیبیوتیکو الرژی دارد. اول ما کنسولتاسیا با همون دکتر نرپاتولوژی خودش کنسولتاسیا میکنن، بعد مادرش گرفته میبره پلیکلینیکا میکنه. در همه مکتب‌های میانه کشور از امروز گرفته به دختران نورس امی گردسیل میگذرانند. مسئولین میگویند برای کم کردن خطر گرفتاری به نوع‌های خطرناک ویروس پاپیلوما یا HPV این واکسن مهم است. ویروس مذکور در 80% حالت‌ها سبب گرفتاری زنان به سرطان گردنه بچه‌دان می‌شده است. سران مکتب 19 میگویند قبل از آغاز معرکه ام والدان را از ضرورت و فایده آن آگاه کرده بودند. ما اوید این معرکه واکسینه گذارانی که دیروز مجلس گذارده بود در مؤسسه مجلس برگزار گردیده بود. بعد از مجلس برگزار کردن ما پدر مادر هم صحبت کردیم و اوید ضرورت گذراندن واکسن و فایده واکسن را که چی فایده دارد به خوانندگان یا که به دختران یا که به پسران چی فایده دارد با آنها گفته گذاشتیم و آنها خوب قبول کردند. با گفته آموزگاران آنها هم بودند که به این ام شبهه داشتند. برخی بعد صحبت با متخصصان و آموزگاران تصمیم خود را تغییر دادند. گذرانه خوبتر ادبیات می شود، نقل می شود، آینده خشون در صورت می شود. خیلی این ویروس های باید همین نیست شود همین استوسته. که همین واکسن آمده رایگان بوده است باید همه گیریم. این واکسن فایده دارد ضرر ندارد. چون که برای سلامتی فرزند من افسوده است. من راضیم که نبیرهای من و واکسن گیرند. برخی از والدان خواستند کودکان آنها ام کرده نشوند. از این گروه والدان طلب شده است که پاسخ خود را خطی به رهبریت مکتب‌ها پیشنهاد کنند. بعضی از مادران میگویند از پیامد واکسن میترسند. اجازه میشدونه که زلال میکنه آخه بسیار کسا را وای میکنه. من نمیدونم آخه میترسم با که با آیندهش یگان کسل بیزیب نشه گفته به. معرکه ام ضد ویروس پاپیلوما در تاجیکستان تا آخر همین ماه ادامه خواهد کرد و قرار است 520,000 دختری تا سن 14 ام کرده شوند. متخصصان میگویند این واکسن میتواند انسان و مخصوصا زنان را از گرفتاری به چند آموز حفظ کند. به اطلاع رسمی هر سال در تاجیکستان تا 400 مورد نوی گرفتاری زنان به سرطان گردنه بچه‌دان یا عضو تناسلی زنانه آشکار می شود. سالانه تقریبا 170 نفر از این بیماری می فوتند. و گروه دانشمندان یخشناس از چند کشور جهان در کوه کنچقرباشی واقع در بلندی 5800 متر در حدود نویه مرغوب تاجیکستان به تحقیق قعر پیریخ پرداختند. کار این تیم دانشمندان 24 سپتامبر در پامیر شروع شد و به این هیئت 13 دانشمند از مؤسسه‌های علمی شویتزاریا، تاجیکستان، ژاپن و ایالات متحده شامل شدند. دانشمندان میگویند در شرایط آبشوی با سرعت پیریخ‌ها میخواهند تاریخ پیریخ‌های هزار ساله می را حفظ کنند و این معلومات را در یک بایگانی یخ در انتارکتیدا نگاه دارند. دوستان مهربان 15 دقیقه که در اختیار داشتیم و پایان رسید. تشکر که ما را تا پایان برنامه تماشا کردید. اگر خواستید خبرگزاری‌های از این بیشتر را بخوانید یا تماشا کنید، سامانه ما azadi.tj و آزادی ویدیو در یوتیوب در خدمت شما عزیزان است. صفحه‌های دیگری ما در شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام، فیسبوک، تلگرام و تیک تاک نیز فعالند. تا برنامه‌های فردا خود را ایجاد کنید و خدا نگهدار.